دوستان عزیز، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. دوستای عزیز، فرصت بسیار خوب است که ما و شما باز هم با هم در یک جلسه از جلسات موضوعات اسلامی می‌نشینیم و موضوع امروز ما موسیقی و حکم از او در شریعت اسلامی هست. دوستای عزیز، موسیقی امروز در جهان بسیار مشکلات را پیدا کرده و مسلمان ها در این مرض موسیقی از کافرها کرده زیادتر مبتلا شدن. موسیقی اخلاق بسیار جوانای ما را خراب کرده. موسیقی بسیاری از خواهرای ما را با بی‌ستری مبتلا کرده. موسیقی بسیاری از شاعرای ما را حتی به مرحله کفر رسانده. موسیقی عیب‌های بسیار زیاد داره. وقتی درباره موسیقی ما و شما بحث میکنیم، اصلا مهمی است که موسیقی رو نباید تو جدا تنها بگیم موسیقی، بلکه هر چیز را که ما و شما سرش بحث میکنیم باید امو تمامی اجزای از او سرش بحث بکنیم. در موسیقی دوستای عزیز چند چیز است. در موسیقی یعنی موسیقی من حیث مجموع از چند چیز تشکیل شده. در موسیقی شعر است، در موسیقی وسایل موسیقی هست، در موسیقی آوازخوان است، در موسیقی مجالس موسیقی هست، در موسیقی رقص است و در موسیقی اختلاط است، در موسیقی وقت است، در موسیقی استفاده از چشم و از گوش و از بدن است. پس تمام از اینا رو وقتی که ما و شما سرش بحث میکنیم، مجموعه اینمی کل چیزا چی رو تشکیل میده؟ کل از اینا با هم یک جای میشه، یک پارچه موسیقی رو تشکیل میده. اینال اگر سوال بکنیم وسایل موسیقی چی حکم داره؟ استفاده از دست، استفاده از مال، استفاده از چشم، استفاده از اعضای بدن در موسیقی چی حکم داره؟ شعری که در موسیقی هست چی حکم داره؟ به این حساب خلاصه ما میخوایم براتون بگویم که اگر خواسته باشین به طور مختصر براتون میگیم که در موسیقی بعضی کسا میگه که حلال است یا حرام. در موسیقی بیش از 30 حرام است. وقتی که انسان یک گناه را مرتکب میشه، یک مرتبه لعنت الله سر از او نازل میشه. دو گناه را مرتکب میشه، 2 مرتبه لعنت الله سر از او نازل میشه. از رحمت الله با 2 گناه 2 مرتبه از رحمت الله ناامید میشه و محروم میشه. حالا که ما میگیم سر موسیقی و میگیم که موسیقی 30 گناه داره، به این معنا که انسان 30 جنایت و 30 گناه و 30 جرم کرده و گناه های خردام نیست، بسیاریش گناه های بسیار بزرگ است که حتی از مرحله صغیره به کبیره و از کبیره حتی به کفر میرسه. و میگیم سر هر کدامش بحث میکنیم، ببینیم شما هم که آیا چیزی که ما میگیم درست است یا غلط. اول گناه موسیقی است که انسان مخالفت میکنه با امر الله، با نهی الله. الله میگه اینی کار نکنین، الله میگه اینی چیز بد است و یک مسلمان میخیزه خدا مسلمان میگیره باز امی چیز بد استفاده میکنه. الله متعال در سوره لقمان میگه و من الناس، و بعضی از مردم من کسانی هستن که یشتری لهو الحدیث، که اینا میخرن لهو الحدیث لیدل عن سبیل الله بغیر علم، تا که مردم گمراه کنن از راه الله بدون علم. و یتخذها هزوا، و این میگیرن وسیله به خاطر چی؟ مسخرگی و ساعت تیری. اولئک لهم عذاب مهین. الله متعال میگه بر از اینا عذاب اهانت بار داده میشه. حالا ما امین لهو الحدیث که میخوایم بفهمیم قرآن باید به فهم کی بفهمیم؟ به فهم اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم. یکی فهم ما هست، یکی فهم صحابه هست. ما خلف هستیم، اونا سلف ماست. وقتی میخوایم به فهم صحابه که اونا قرآن چه قسم فهمیده بودن که شاگردای مستقیم رسول الله صلی الله علیه و سلم بودن، میخوایم به فهم از اونا بفهمیم که می آیت اونا چه قسم تشریح میکنن.
علامه ابن جریر طبری رحمت الله علیه یک عالمی بسیار بزرگ است. او چی میگه؟ او میگه که عن ابي الصحباء البكري انه سمع عبد الله ابن مسعود رضی الله عنه. او میگه من شنیدم از کی؟ از عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه. و هو يسأل عن هذه الآیه، میگه سوال میشد، کسی سوال میکرد از این آیت، گفت شما درباره همین آیت شریف چی شنیدین؟ گفت من شنیدم از عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه که عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه که یک صحابی رسول الله صلی الله علیه و آله است، میگه و من الناس من یشتری لهو الحدیث لیضل عن سبیل الله بغیر علم. فقال عبدالله، میگه عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه چی گفت؟ گفت که الغنا، این چی هست؟ این موسیقی هست. والذی لا اله الا هم. سعی کنین عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه قسم یاد میکنه، میگه قسم از به او ذاتی که لا اله، نیست هیچ معبودی مستحق ازی که ذاتش عبادت شوه و قانونش اطاعت شوه بغیر از او، یعنی الله متعال، قسم میخوره به این ذات، یرددها 3 مرات، 3 مرتبه ایره چی میکنه؟ تکرار میکنه. پس اینجا چی هست؟ که عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه قسم یاد میکنه که منظور از لهو الحدیث چی هست؟ موسیقی هست. پس الله متعال میگه و من الناس من یشتری لهو الحدیث. بعضی مردم ها هستن که اینمی لهو الحدیث هم میخرن، پول مصرف میکنن، سرمایه خودم میتن، شب $1000 میتن و تا عروسی خود موسیقی رو میارن. چرا؟ لیضل عن سبیل الله بغیر علم، تا مردم گمراه بکنن از راه الله بدون علم. نمیخواین که قرآن درست بفهمن یا نمیفهمن یا برشان گفته نشدن. پس اینا با اینمی بیدانشی و بیعلمی خود پولهای خود مصرف میکنن. به خاطر چی؟ به خاطر موسیقی. بس لهو الحدیث چی هست؟ بالاخره به خاطر عیاشی و به خاطر بیدینی و به خاطر ساتیری در مجالس خود ساز میرن و موسیقی را یا چی میکنن؟ استفاده میکنن. یکی از گناه های خطرناک چی هست؟ گناه خطرناک موسیقی هست. خب گناه دیگه موسیقی چی هست؟ الله را ناراض شد. گناه دوم چی است؟ ناراض ساختن رسول الله صلی الله علیه و سلم. رسول الله صلی الله علیه و سلم چی میگن؟ امام بخاری از ابی مالک اشعری رضی الله تعالی عنه روایت میکنه که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود لا یکونن من امتی اقوام. رسول الله صلی الله علیه و سلم میگه که در امت ما یک تعداد مردمای پیدا میشن، چی کس دارن؟ چی کمال دارن؟ یستحلون الحر والحریر والخمر والمعازف. حر، حریر، خمر، معازف، 4 چیز حرام است. در آخر زمان کسایی پیدا میشن که اینی 4 چیز را که الله و رسولش را حرام کردن و اینایی را چی میگن؟ میگن حلال است. یستحلون الحر. حر چی را میگن؟ حر یعنی زنا را میگن حلال است. رفیق بازی حلال است. الله میگه شما مرد مسلمان با زن مسلمان روابط مخفی نداشته باشه، ولا متخذات اخدان، بای فرند و گرفرند نداشته باشه، یا میگه نباید باشه. به نام شب عاشقا حتی تجلیل میکنه. اینال الله متعال میگه که ولا تقربوا الزنا، حتی به زنا نزدیک نشین. که زن نامحرم دست نتید، که زن نامحرم خلوت نکنین، که زن نامحرم مذاق نکنین، که زن نامحرم مجلس نکنین. با زن نامحرم اگه ضرورت میشه در خرید، فروش یا دکتر یا نیگپا به اندازه ضرورت، او هم در موجودیت محارمش. حالا با زن نامحرم تلفنی ارتباط گرفتن، با زن نامحرم قصه کردن، با زن نامحرم نزدیک شدن، با زن نامحرم دست دادن، رقص زن نامحرم دیدن، با زنای نامحرم در بسیاری مجالس که ببینی رقصیدن، این حال کل ازیه چی هست؟ نزدیکیست به زنا.
در آخر زمان میگه یک تعداد کسا پیدا میشن که خدا مسلمان میگن لکن یا کافر میشن. چرا کافر میشن؟ که چیزی که الله حرام کرده او را حلال میسازن، مثل علمای یهود. والحرید، رسول الله صلی الله علیه و آله گفته در دست خود ابریشم گرفت، در دست خود، و طلا را در دست دیگه خود گرفت. گفت اینی طلا و این ابریشم بر مردهای امت ما حرام است. اگر خانم‌ها ابریشم استفاده میکنن مشکل نداره، خانم‌ها طلا استفاده میکنن مشکل نداره، اما بر مردهای امت اسلام یردوش حرام. لکن کسای رسول الله میگه پیدا شد که او حلال یک تعداد تو حرام اولی ده حلال میکنن، یک تعداد دیگه بازی حرام دومی را چی میگن؟ حلال میکنن. یستحلون الحر والحریر والخمر. سوم یک تعداد مردمای دیگه پیدا میشن که اونا خمر شرابن، میگن این حلال است، نامش تغییر میدن، نه میگن که خمر، میگن خمر حرام است. خب تو چی نوشیدی؟ والا من دوا خوردم. دوا؟ پس نامش دوا میمونه. نامای دیگه انگلیسی رو برش استفاده میکنه که این ودکا هست، این براندی هست، این 96 هست. در یک مملکت ما رفتم در دوبای، در مارکتش که رفتیم سهل کردم کنم یک 50 قسم 60 قسم شراب است، رنگای مختلف. به خاطر تحقیق ما رفتم کل ازیاد سهل کردم، به خاطر از اینکه بازی کسی ما بازی نکرد. اینی سه آب جو است. آب جو بپرسمش ببینم، میگه اینمی هم کس 1% 2% چی داره؟ شراب داره، نامش آب جو مونده. بناهن رسول الله صلی الله علیه و آله چی میگه وقتی که یک چیزی یک گیلاس یک چیزی که تو را نشه میسازن، یک قطره از اون حرام است، یک قطریش. این حالا بعضی کسا پیدا میشن باز خمر چی میکنن؟ ایره هم میگن حلال. چهارمش چی است؟ والمعازف. و چهارمش چی است؟ معازف است. معازف چی است؟ وسایل موسیقی. وسایل موسیقی هست. بله. علمای اسلام چی میگن؟ علمای اسلام میگن که اینمی حدیث دلالت میکنه فدل هذا الحديث على تحریم المعازف. بمعازف. والمعازف هي آلات اللهو عند اهل اللغه. میگه مردمای زبان شناس کسای که عربی رو میفهمن اینمی رو آلات اللهو برای چی میگن؟ اینمی موسیقی، وسایل موسیقی رو معازف میگه. شما برنامه بعدی ما رو هم منتظر باشین و گوش بگیریم. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.